عکس‌های کریسمسی فرزانه ناز جنجالی شد. آیا به واقعیت فرزانه ناز در فیلم عربی نقش بازی کرده است؟ و رفتار جنجالی فرزانه ناز با دوست پسر ایندیش. فرزانه ناز اکنون کجاست و مصروف چی کاری باری است؟ ما در این ویدیو پیرامون همین موضوعات خواهیم پرداخت، پس در ادامه با ما باشید. سلام، شما را خوش آمدید میگم به یکی دیگر از ویدیوهای جذاب کانال دنیا اینفو. برای حمایت از من علامت سابسکرایب را فشار دهید تا از ویدیوهای دیگر کانال ما هم آگاه شوید. فرزانه ناز، هنرمند جوان موفق و ناماشنای افغانستان که در ابتدای کارهای هنریش از شهرت خاصی برخوردار بود و همه بیان می‌کردند فرزانه ناز در آینده نغمه افغانستان خواهد شد. فرزانه ناز از ولایت زیبای بغلان می باشد. وی در سن 17 سالگی به کابل آمد و میخواست دختر سینمای افغانستان شود. بعد از اجرای چندین فیلم با سلیم شاهین نتوانست در هنر سینمای افغانستان خوب بدرخشد. وی راه آوازخوانی را انتخاب کرد و توانست در مدت بسیار کوتاهی به اوج شهرت هنری برسد. فرزانه ناز در ابتدا تمام آهنگایش به زبان شیرین پشتو بود، ولی بعدها به زبان دری هم آهنگ سرود. فرزانه چندین بار برای اجرای کارهای هنریش خارج از افغانستان سفرهایی داشت و در آخرین سفر وی به کشور هندوستان وی کشور هندوستان را برای زندگی کردن انتخاب کرد و علاقه فراوانی برای ساخت فیلم در سینمای هندوستان داشت و توانست به این آرزوی خود هم برسد. فرزانه ناز اکنون در کشور دبی زندگی می کند و یگانه راه درآمد زندگیش گیم آمدن در صفحات اجتماعی از جمله تیک تاک و اینستاگرام می باشد. فرزانه در سینمای عرب هم چندین فیلم ساخته است و اولین فیلم وی قرار است در سال 9 میلادی نشر شود. ما هم آرزوی موفقیت، سلامتی و کامیابی برای تمامی جوانان کشور خود داریم. دوستان نهایت عزیز، شما هم نظریاتتان را در بخش کامنت با من شریک بسازید. اگر تا هنوز دوست کانال من نشدید، پس برای حمایت از من علامت سابسکرایب را فشار دهید، ویدیوهای ما را لایک نموده و با دوستان خود به اشتراک بگذارید. سلامتی شما آرزوی ماست. تا درودی دیگر، بدرود.